میگه از پدر پرسید روزی یک پسر، بهترین دین ها کدام است ای پدر؟ گفت من با دین ندارم هیچ کار، پیش من دین ها ندارند اعتبار. چون که آوردیم هر دین جدید، اختلافی بیشتر آمد پدید. کینه ها و دشمنی بسیار شد، جنگ های مذهبی تکرار شد. خون مردم ریخت بر روی زمین، بارها و بارها با نام دین. نه مسلمانم نه ترسا نه جهود، سر به حکم عقل می آرم فرود. عقل می گوید که عیشی بیکران، هست در همزیستی با دیگران. دین ولی گوید که خون کافران، گر بریزی اجر داری بیکران. دیگر اندیشان هم آخر آدمند، دین چرا گوید که محدور دمند؟ من بدین علت ندارم دین و کش، تا نریزم خون هم نوعان خیش. تو همه فرزند تنها از خرد، پیروی کن تا به مینویت برد. با تمام مردم روی زمین، دوستی کن بهترین دین است این. چقدر زیبا، چقدر این شعر چقدر ربط داشت به وضعیت کنونی افغانستان. والا دیگه اینطور است که نمی وضعیت امروز برای ما و شما میگه کسایی که از نام دین استفاده میکنه، بالای مردم ظلم و ستم میکنه و همه چیز دیگه خود ما شاهد هستیم و میبینیم. گفت شمس تبریزی که من گنگ خواب دیده و عالم تمام کر، من عاجزم ز گفتن و خلق از شنیدنش.